با درود، برنامه پیش رو ادامه میدم. توضیح دادم در دو برنامه اخیر با توجه به شرایط فعلی جامعه ایران و قیام یا جنبشی که در جریانه، این پرسش رو مطرح کردم برای روشنایی ذهن بسیاری از ایرانیان که چرا و اصلا آیا انقلاب 57 اجتناب پذیر بود یا خیر. نکاتی رو توضیح دادم در پاسخ به پرسش که انقلاب 57 وضعیتی رو ما در انقلاب 57 وضعیتی رو تجربه می کردیم که قیامی اینگونه رو یا خیزشی اینگونه یا انقلابی اینگونه که نامیده شد انقلاب 57 ایجاب می کرد. من یکی دو نکته رو یادآور شدم و مسائل دیگری در پاسخ به چرایی این پرسش یا به چرایی یا خود این پرسش وجود داره که بخشی رو در برنامه امروز توضیح میدم و باز از شنوندگان و علاقمندان این برنامه میخوام به طور کلی کسانی که در هر کجای ایران یا جهان هستند و به این تحلیل ها و رسی ها گوش می کنند توجه داشته باشند که صرفا در این بررسی ها قصد و غرض من گشودن گره های فکری ایرانی هاست. مسئله نه جانبداری از جریانیه و نه مشخصا نفی و انکار جریانیه. البته هر کدوم از ما به نوبه خود انتخابی داریم، اون یه بحث دیگریه، اون اصلا یه عرصه دیگریه و در این کاری که من انجام میدم در این برنامه ها یا در نوشته ها به عنوان فردی که کار فرهنگی میکنه، کار فکری میکنه، به هیچ عنوان دخالتی نداره. پس به دنبال توضیح چگونگی این گذشته که در برنامه پیش توضیحاتی رو دادم ادامه میدم و باز میگوییم انقلاب 57 در مقطع سال 1357 اجتناب ناپذیر بود، زیرا رژیم گذشته یعنی پهلوی دوم به جای گشودن فضای حد اقلی نسبی آزاد، حد اقلی فضای آزاد در جامعه یا حرکت به نوعی دموکراتیزه کردن فرهنگ عمومی، دقت کنید، پیش از آن که عرصه سیاسی یا قبل از این که عرصه سیاسی در ذهنیت مدیران سیاسی باشه، عرصه فرهنگی مهمه. طبیعی است که عرصه سیاسی پیوسته عرصه فرهنگیه. بنابراین به جای گشودن، من اینجا اطلاق می کنم، حداقل برای گشودن فضای حداقلی نسبی آزاد و آزادگردانی فرهنگ عمومی، اینجوری بگیم، به جای دموکراتیزه کردن، آزادگردانی فرهنگ عمومی و
تحقق ضرورت‌های نخستین جامعه سیاسی آزاد، یعنی دقیقاً گشودن فرهنگ یا فضاهای گشایش فرهنگی معالاً به تحقق جامعه سیاسی آزاد میرسه. به جای گشودن این فضا، مثل مثلا آزادی اندیشه، آزادی نهله‌های فکری، جریان‌های فکری، در سال 1356 رژیم گذشته طی طرحی، مثال میگم به جای اینکه این گشایش رو به وجود بیاره، طرحی رو مطرح میکنه یا درست میکنه یا ابلاغ میکنه زیر عنوان سپاس، این رو به اجرا میگذاره. به دنبال این پر خشنترین، سرکوبگرترین چهره های اسلام بنیاد مثل اعضای بی نهایت خطرناک هیئت مؤتلفه رو که 44 سال ایران رو سهیم بودن در ویران کردنش در حکومت اسلامی، همین هیئت مؤتلفه بسیاری از ایرانیان میشناسن، چهره های اسلام بنیاد مثل اعضای بی نهایت خطرناک هیئت مؤتلفه رو از زندان آزاد میکنه. بنابراین این اقدام دقیقاً بر ضد گشایش فرهنگیه، یعنی اقدامی که بسترهای فروبستگی و زوال حد اقلهای جامعه مدنی و قانونمند رو به خطر می اندازه دنداخت. بنابراین این یک نمونه کوچک که البته بسیار مهمه، کوچک که میگم یعنی خیلی محدود دارم اشاره میکنم، نشان دهنده اوج فاجعه ایست که بعد داره اتفاق میفته. بنابراین چرا انقلاب 57 اجتناب ناپذیر میشه؟ زیرا مسئله مهم بسیار پایه‌ای و ریشه‌ای رو که در 37 سال پادشاهی پهلوی تحقق داشته میخوام قدری برای شما باز کنم. اجتناب ناپذیر بود زیرا در طول زمانی 37 سال پادشاهی پهلوی دوم محمد رضا شاه، اندیشه و اندیشه ورزی، یعنی اندیشیدن یا بکارگیری خرد، چیزی که میگیم عقل، و آموزش چگونگی تربیت عقلانی یا خرد ورزی در کار فرهنگ و فرهنگ ورزی در عرصه فرهنگی جامعه ایران وجود نداشت، پرداخته نشد بهش. یعنی اینکه دو عرصه فرهنگی، دقت کنید، دو عرصه فرهنگی، اول فرهنگ ورزان یعنی همون رو نخبگان یا روشنفکران، ابتدا این بخش فرهنگ، دوم سیاست های مدیریتی یا اجرایی فرهنگی ناآگاهانه و بعضا آگاهانه، بسا از سوی سیاستگزاران سیاست های فرهنگی جامعه آگاهانه، ولی از سوی نخبگان فکری نه همه ولی اکثر یا بعضا یا غالبا ناآگاهانه. این مهم و ضروری
رشد فرهنگ و تحول فرهنگ و اصلا تحول تاریخی جامعه ایران به فراموشی سپرده شد. یعنی چی؟ یعنی همینی که اشاره کردم، توجه به خردورزی چونان بنیان، چونان کلید اصلی قفل فرهنگی. یعنی چیزی که فرهنگ جامعه رو میتونه به تحول، پیشرفت و به جریان بندازه و پویا بکنه یا زنده نگه داره. اندیشه ورزی. پس طبعا در بستر چنین فرهنگی وقتی تجربه گرایی و شناخت معتبر حسی و تجربه در کار آموزش و فرهنگ ورزی به طور عموم فراموش می شود، جامعه در نهادهای فرهنگیش در خاموشی رکود در جا می زنه. در خاموشی و رکود در جا می زنه. فرهنگ آموزش هرگز رشد نمی کنه، نمی باله که رشد نکرد و نبالید. کار آموزشی و فرهنگ ورزی در فعالیت فقط حافظه، توضیح خواهم داد، فرهنگ ورزی در فعالیت حافظه منحصر می شود. فرد یعنی انسان ایرانی از یگان وجه تمایز بخش انسان از جانداران دیگر یعنی خردش محروم میشه. محروم میشه یعنی استفاده نمیتونه بکنه. فرهنگ جامعه ای که سنگ چرخشی اون خردورزی یا عقلانیت نباشه، فرهنگی است ایستا که رو به مرگ می رود، رو به زوال می ره. اون چه که در این 43 سال اجرا شده، اعمال شده و ایرانیان اونها رو تحمل کردن و زیانهای بی پایانی رو پرداختن یا متحمل شدن، نتیجه مطلق بیخردی. آموزش و پرورش در 14 1320 تا 57 یعنی 60 دهه 60 4 دهه در عصر پهلوی دوم، شاخصه هاش عبارت از نکاتی است که الان اشاره میکنم. یک، فقدان خردورزی، چنان که اشاره کردم که عنصر ذاتی، فقدان خردورزی که عنصر ذاتی رشد یا تحول فرهنگ است. دوم، تمرکز عمدتاً آموزشی و حتی آگاهی های جنبی و فعالیت های فرهنگی بر حافظه بوده، یعنی حفظ کردن، تمرکز بر حفظ کردن، یعنی دانش آموز در پایه های ابتدایی تا متوسطه، حتی وقتی که دانشجو میشه وارد دانشگاه میشه، صرفاً بر حافظه تمرکز میشه، یعنی چیزی رو حفظ کنه و اونو در نوشته به صورت کتبی یا شفاهی پاسخ بده و پله پله آموزش رو طی کنه بالا بره. بر حافظه ابتدا فقدان خردورزی است، دوم آموزش بر حافظه
تأکید داره و بنیان گرفته، فقط تأکید نمی کنه، فقط بر حافظه است. سوم، تمرکز آموزش و اساس فرهنگ بر ایمان و قوت بخشیدن باورهای دینیه، اتوریته های دینیه، ارزش های دینیه، به سخنی ضد ارزش های دینیه. در چنین بستر فرهنگی و آموزشی چند چیز وجود داره یا نتیجه میده. اول، انسان ها یعنی ایرانیان هم نمی اندیشند، هر اندیشه تعطیل. امر آموزش و یادگیری چنان که اشاره کردم در کار آموزشی یا یادگیری منحصر در حافظه میشه. وقتی اندیشه یا اندیشیدن، زمانی که اندیشه یا اندیشیدن یا سنجش و بررسی و به کارگیری خرد نباشه، گفتگویی وجود نخواهد داشت. دقت کنید، فقدان گفتگو از کجاست و تحقق گفتگو بر چیست؟ تحقق گفتگو یعنی وجود گفتگو یا دیالوگی که این همه متعارف بین ما ایرانیان نیست، بر خرد ورزی است. ما با حافظه یعنی حفظ کردن معلوماتی، یعنی اون چی که گفته میشه و ما میآموزیم، با نمیآموزیم، حفظ میکنیم فقط اون رو در حافظه. به هر حال با داده های حافظه به دیالوگ یا گفتگو نمیتوانیم اقدام کنیم. از وقتی اندیشه یا اندیشیدن یا سنجش و سنجشگری بررسی، ببینید اون که کلمه نقد رو به کار میبریم که این همه من در این برنامه ها بر اون تأکید دارم، یعنی همین سنجش. این به کمک چیه؟ فقط به شرط اندیشه است. وقتی اندیشه و یا اندیشیدن یا سنجش نباشه، گفتگویی نخواهد بود، زیرا گفتگو یا تحول فرهنگی اصلا پیدایش ابتدا فرهنگ و بعد رشد اون یا فرهنگ گفتگو وقتی پیدا میشه که اندیشیدن هست، یعنی سنجش هست، چون و چرا هست. ببینید، چون و چرا هست، نه اطاعت. چون و چرا دفاع یا رد و انکار چیزی نیست. اشتباه نباید کرد. ما همواره فکر میکنیم گفتگویا با یکدیگر به تبادل کلام پرداختن یعنی در برابر کلامی ادعایی سخنی ایستادن و اون رو رد کردن. نه، این نیست. البته وقتی که میاندیشیم، وقتی استدلال میکنیم، بالاخره نادرستی یا درستی امری رو به اثبات میرسونیم بنابر معیارهای خرد. چون و چرا هست در اندیشیدن، چون و چرا دفاع و یا رد ساده یا انکار ساده چیزی نیست، که بلکه اصلا رد و انکار قطعی بدون اندیشیدن بر باور یا ایمان تکیه داره، از باور و ایمان تکیه میکنه. ایرانی ها خیال میکنن که با هم گفتگو یا دیالوگ میکنن. خیر، ما دیالوگ یا گفتگو نمی کنیم.
بلکه به قول فرانسوی ها پولمیک میکنیم. پولمیک یعنی مناظره میکنیم، هر کسی حرفش رو میزنه تا طرف مقابل رو ناتوان ببینه در پاسخ دادن او. ولی معیارهای خرد رو در گفتگو بنیان قرار نمیدیم، یعنی نظرمان یا باورمان یا ایمانی را که به ما القا شده رد و بدل میکنیم. همین حافظه اینجا هست که به کار میاد. پس در فرهنگی که در عرصه های خرد و عرصه های خردورزی، فرهنگی که عرصه های خرد و خردورزی در اون غایب باشه، دوستان من این فرهنگ مرده است. به چنین فرهنگی به مثابه تاریخ گذشته و مرده باید نگریست. چنین فرهنگی هرگز زاینده نیست که نبوده. آموزش و پرورش در بستر چنین فرهنگی هرگز به تولد چیزی نوین توانا نیست. از اینجاست، یعنی چون توانا نیست، این فرهنگی که ما داریم زاینده نیست، از اینجاست که ما در 100 سال گذشته با این همه فعالیت های به اصطلاح فرهنگی نتوانستیم هرگز به ابداع اندیشه یا خلق اندیشه بپردازیم. ما هرگز گره‌ای از کار فرهنگی، تاریخی یا سیاسی خودمون نتوانستیم بگشاییم. ما به این اعتبار ما هرگز در تاریخ فرهنگیمون متفکر یا فیلسوف نمی توانستیم و نتوانستیم تربیت، یعنی فرهنگ ما یک متفکر تربیت نکرد. متفکر به چه معنایی؟ به معنای اینکه مسئله جامعه و فرهنگ ایرانی رو بشناسه و نواقص اون رو بدونه و جامعه رو برای تحول، گذر و عبور به مرحله مناسبتر آماده بکنه. متفکر اینه. متفکر این نیست که اون چرا دیگران انجام دادن بر شیوه دیگران کار دیگران رو بیاموزه و اونو بخواد منتقل کنه. این متفکر نیست. یه توجه داشته باشه. حالا بعد روزی شاید به مناسبت روی مفهوم فیلسوف یا متفکر بیشتر براتون توضیح بدم. پس ما هرگز متفکر یا فیلسوف نمی توانستیم تربیت کنیم. از اینجاست که ما در میان روشنفکران اندیشه ورزی نداشتیم و نمی توانستیم داشته باشیم که به ابداع چیزی نوین در متن فرهنگ ما، یعنی فرهنگ اسلامی ما، یعنی ایران اسلامی، در پرانتز میگویم ایران اسلامی، موفق باشه. بهترین و شاخصترین روشنفکران ما به چهره های معروفشان فقط پوتیوار، روایتگر ناقص، دست و پا شکسته، بسا نادرست و مغلوب حرفا و انکشافاتی بودند که در فرهنگ دیگر، یعنی مغرب زمین و اهل فرهنگش، گفته و نوشته شده.
چون وقتم به پایانه، ادامهش رو به بعد میذارم. فعلا این مطالب امروز رو به دقت دوباره گوش کنید و به ذهن بسپارید تا ادامهش. فعلا همین، تا بعد، مرسی.